سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. همونطور که میدونید ما چند هفته‌ای هست که برای همراهی و همدردی با مردم بار کمدی برنامه‌مون رو کمتر کردیم و سعی داشتیم بیشتر به سوژه‌های تلخ و اعتراضی بپردازیم. اما این هفته ویدیوهایی پیدا کردیم که نه کمدین، نه تلخن و نه اعتراضی، بلکه بیشتر در ژانر تخیلی، اونم از نوع تخیلی دسته‌بندی شدن. دیدم که 4 جوان به سمت من اشاره میکنن و منتظر بودن که طرف نزدیک بشه. تا نزدیک شد، یکی از اون جوانها نزدیک شد، من دست راستشو گرفتم. اون که رزم کاره میدونه، من یه ترفند رو دستش زدم و طرف نشست. به هر حال ما الان لاک پشت نینجا داریم، پاندای کنفوکار داریم، دیگه دیدن یه الاغ کاراته‌کار خالی بند چیز عجیبی نیست. من یه ترفند رو دستش زدم و طرف نشست. نفر دوم حمله کرد با زنجیر. آره، یعنی مرحوم مغفور بروسلی اگر این میزان آمادگی جسمانی رو داشت الان زنده بود. من مطمئنم جکی چان اگه این فیلم رو ببینه فردا هنرهای رزمی رو رها میکنه و میره حوزه علمیه به عضویت مجمع روحانیون مبارز در میاد. خب با یه شگردای و ترفندایی که خودم داشتم دستم رو زیر عبا گرفتم و اون خیال کردن من مسلح هستم. فریاد زد که این حاج آقا مسلحه و فرار کردن. مأمور سرویس اطلاعات مخفی حوزه علمیه قم 205. My name is خوند. آخوند. خطاب به اون افرادی که این چند روزه دارن به امامه پیغمبر دارن و این لباس مقدس دارن بی‌احترامی میکنن. ما همونی هستیم که عقد پدر مادر شما رو خوندیم. باعث حلال زادگی شما هستیم. چه از خودگذشتگی بزرگی. بیچاره ها اینقدر درگیر خوندن عقد پدر و مادر این اون بودن تا ما حلال زاده به دنیا بیاییم که دیگه هیچکی نبود عقد پدر مادر خودشونو بخونه. برای همین هم هست که الان کل مملکت افتاده دست یه مش حرومزاده. ما همونی هستیم که مشاور شما هستیم تو مدارس، جاهای دیگه، به صورت جهادی. خب مشکل همینه دیگه. شما به جای مدرسه و دانشگاه باید نهایتاً وایسید دم در توالت عمومی ترمینال. کسی اگه یادش رفته بود پای چپش رو اول بذاره داخل مستر یا پای راستش رو ازتون مشاوره بگیره. تو فضای علمی بخواید مشاوره بدید اینجوری مشاوره هاتون رو میکنن تو حلقتون. واقعا اونی که 30-40 سال قبل میگفت امید من به شما بچهای مدرسه‌ایه حرفش درست بود. خدایی احتمالاً همین روزا رو میدیدی که بچه مدرسه‌ایه چه بلایی قرار سرشون بیارن. الان دیگه امید همه ما هم به همین بچه مدرسه‌ایاست. ما همونایی هستیم که توی سیل، زلزله و تمام بحران‌ها، کرونا و امثال اینها در کنار مردم بودیم، جزء مردمیم. توی سیل که عکس یادگاری با لباس گلی گرفتیم، توی زلزله که با کفش رفتیم توی چادر مردم، توی کرونا هم که به جای واکسن یا شاش شتر کردید تو حلق ملت یا روغن بنفشه فرو کردید تو ماتحتشون. خب اصلا مشکل همینه که هر اتفاقی میفته همیشه پای یکی از شماها در میونه. خب برادر شماییم، ما که دشمن شما نیستیم. بستگی داره دشمن رو چطور تعریف کنی. اگه به کسایی که پول مفت از بودجه عمومی میگیرن و با رانت و پارتی نصف پستای مدیریتی کشور رو تصاحب میکنن، بعدش هم واسه حذف دیگران و لاپوشونی فسادشون جوانای مردم رو کف خیابون میکشن، گردن هم نمیگیرن، نگیم دشمن. خب بله، شما به هیچ وجه دشمن مردم نیستید. این برخورد درست نیست واقعا با یک برادر. برادر کی؟ انگار این شعار اینقدر نزن باباتون شاید بودیم باباتون رو خیلی جدی گرفتی. اونایی که از روی بدجنسی کار میکنن بدونن که با انداختن 4 تا امامه مقدس اثر روحانیت مظلوم به جای نمیرسن. ولی روحانیت مظلوم با انداختن چادر و روسری و مقنعه روسر مردم به خیلی جاها رسیده.
لعنتی‌ها اینقدرم مظلوم شدن جدیدن که آدم آخوند توی خیابون میبینه دلش ریش ریش میشه از این همه مظلومیت. این شانس آورده ویدیوش قدیمیه، وگرنه الان بود جای عمام پرانی خشتک درانی داشتیم وسط بازار. ما سال 57 تاج شاه رو انداختیم و مقتدر ایستادیم. اونایی که امامه میندازن بلا فاصله فرار میکنن. بین ما و شما خیلی تفاوت هست. خب بله، شما الان هم بری توی خیابون بزنی تو گوشه یه آدم متشخص، ممکنه نهایت یه اخ میکنه، یه تشری بزنه، شما مقتدر بایستی سر جات. ولی خب اگه بری توی طویل لگد در کون خر بزنی، باید بعدش فرار کنی دیگه. پشت سر به عمامه بندازی یا از پشت سر حمله کنی. 20 نفره میخوای حمله کنی به یه نفر، این که شجاعت نیست. آدم شجاع کسیه که بیاد باشگاه 1 به 1 نه 1 به 2. بیاید ببینیم شجاع کیه. بسم الله. این خیزش امروز مردم به هیچ جا مگه نرسه که میرسه حداقل دستاوردش همین بود. میبینید دیگه این قشری که 40 سال اوج فعالیت بدنیش بالا رفتن از پله‌های منبر بوده، مجبور شده بره باشگاه کاراته یاد بگیره. یا اینکه متوقف میکنی این کثافتکاریاتو، یا اینکه با همین فرمون میری جلو، هممونو میشورن میبرن. نه بابا، شستن و بردن خیلی کار سختیه، کار به شستشو نمیرسه اصلا. شما نگران نباشی، یه ضرب سیفونو میکشن خیال تخت، اصلا چیزی حس نمی‌کنی. این جواب خواست داره. خب من حالا انتهای صحبتم میخواستم بگم که ما خیلی باید حرف بزنیم با هم دیگه، جوون و غیر جوون، به خصوص با جوونا خیلی باید حرف بزنیم. خب آخه حرف گوش نمیدید شما که؟ این همه جوونا با زبون خوش بهتون گفتن توپ تایم فشفشه. خب پس چرا نرفتین گم بشین؟ بعدش هم آدم با کسی حرف میزنه که رو حرفش وایسه. در فضای مجازی نامه ای دست به دست میشه که در اون 227 نماینده مجلس از رئیس دستگاه قضا میخوان پرونده افراد بازداشت شده و در زمره پرونده های محاربه دسته‌بندی میشه. مجلس هم واکنش نشون داده و گفته نامه جعلیه. خودشون نامه میزنن، خودشون تقاضای اعدام میکنن، بعدم خودشون میگن جعلیه. اینا پاش بیفته 4 روز دیگه میگن ما اصلا تو مجلس نماینده نداریم، ما اصلا مجلس نداریم، ما اصلا جمهوری اسلامی نیستیم. رئیس مجلس هم در جلسه امروز گفت گردانندگان اصلی اغتشاشات یعنی سیا، موساد و گروهک‌های پیرو اونها با تبدیل اعتراض به اغتشاش و جنایت داعش سازی نوینی رو در دستور کار قرار دادند. منظور از داعش سازی نوین یعنی میخواستن یه گروه تندرو رو بیارن روی کار که بدون هیچ رحم و مروتی بچه و مرد و زن و پیر و جوون و وسط خیابون بکشن. خب این که چیز نوینی نیست، 43 سال پیش در دستور کار قرار گرفته. بهانه‌ای به دشمن برای داعش سازی داده نشود و هم کسی جرأت رفتار داعشی نداشته باشد و معترضین نیز از اسارت فکری رسانه‌های داعش ساز آزاد شود. مگه اینقدر گندگوزی نمی‌کردین که ما داعش رو نابود کردیم رفت؟ پس چرا الان هر 5 کلمه‌ای که از دهنتون در میاد 6 تاش داعشه؟ آمریکا هم همین جوری می‌خواید نابود کنی؟ ما همه این خونها و خسارت‌ها و گرفتاری هایی که برای ملت ما طی این سالهای گذشته پیش آمده همه رو به گردن شیطان بزرگ و صهیونیسم بین الملل میدونیم. اغتشاش که کار دشمنه، گرونی که کار دشمنه، کشتن آدما توی خیابون که کار دشمنه، خوشسالی که کار دشمنه، تحریم و جنگ و خلاصه هر اتفاقی که توی کشور میفته که کار دشمنه. خب یه باره بگید انقلاب شده دشمن کل کشور رو گرفته، شما هم هیچ گویی نیستید دیگه. اونها رو بی‌نصیب نخواهیم گذاشت، شیطانک ها رو هم بی‌نصیب نخواهیم گذاشت. والا فعلا اونی که بی‌نصیب نمونده خود شمایید که از انواع مواد غذایی مثل باقالی پلو با گردن و سبزی پلو با ماهی و انواع جهت‌های جغرافیایی اینوری و اونوری و انواع ابزارالات جنگی مثل توپ و تانک و فشفشه و نفربر و سنگ و گلدون و اتوبرقی و آجر دارید لذت میبرید. اگر تو این کوچه 30 تا ساختمون داره 30 تا ساختمون به شما سنگ میزنن. بعد دیگه سنگ هم نمیزنن، فیلماش بعضیش منتشر شد دیشب اینا دیدم، بعضی از بالا مثلا گلدون پرت میکردن، بشکه پرت کردن پایین، نیمکت پرت کردن پایین، صندلی پرت کردن پایین. والا که مردم خیلی جنتلمن و متین و با شخصیتی داریم که به گلدون و آجر اکتفا کردن. من جاشون بودم که همون بالای تراس میریدم رو سرتون.
همیشه قبلا من به شوخی به رفقا میگم قبلا ما حمله میکردیم اینا میرفتن، حالا 4 تا سنگم در میکردن، 4 تا ما پرت میکردیم، 4 تا چیز دیگه میزدیم میرفتن. این دفعه 1 ساعت واسطاده نمیره، مقاومت میکنه. خب مگه بده؟ شما که همیشه حامی محور مقاومت بودین، اینم همونه دیگه، فقط محورش داره از ارز میره تو ماتحتتون. رئیس کل بانک مرکزی از ارائه ابزار جدید برای کنترل بازار ارز خبر داد. به گفته آقای صالح آبادی جزئیات این طرح به زودی اعلام میشه. والا این قیمت دلار و این بازار ارزی که من میبینم یه جوری کنترل خودش از دست داده که فقط باید پوشکش کنی. تنها ابزارش همینه. حالا هی هر روز جمع بشین توی مترو سرود خودجوش بخونید. چقدر خودجوش، چقدر همه چیز هماهنگ نشده. یه واگن آدم که اتفاقی همشون هم زن هستن و اتفاقی همشون هم چادری هستن و اتفاقی همشون هم پرچم ایران همراهشونه و از همه مهمتر و اتفاقی تر همشون یه شعری که تا حالا به گوش هیچ خری نرسیده رو هم حفظن هم همخونی میکنن. واقعا حیف که جام جهانی خریت هیچ وقت برگزار نمیشه، وگرنه اینا همیشه مدعی اصلی قهرمانی بودن. امروز ملی پوشای فوتبال قبل از رفتنشون به جام جهانی میهمان رئیس جمهور بودن. از چهره هاشون میشد فهمید چقدر با انگیزن. منم خیلی خوشحالم که اینجا هستیم با بچه‌ها و ممنون از شما که ما رو دعوت کردید. بابا این پرپکان و مردم تو خیابون در حد فحش دادن هم آدم حسابش نمیکنن. شما رفتید دیدنش؟ آقای بیرانوند خداییش حیف نیست با اون دستی که توپ کریس رونالدو رو گرفتی داری مال اینو میمالی؟ بچه‌های تیم ملی آخر مراسم بدرقه‌شون یه هدیه هم به رئیس جمهور دادن. پیراهن شماره 12 که به آقای رئیسی رسید. بابا حداقل یه تک رقمی میدادید بهش بتونه بخونه بفهمه چنده. آقای کیروش من گفت برای آقای رئیس جمهور توضیح بده که یار 12 یعنی یاری که از همه موثرتر. می‌خواستم بگم دیگه صحبتشون شروع شد چی نگفت. اون وقت اینو انتخاب کردید به عنوان یاری که از همه موثرتره. این نهایت کمکی که بتونه به تیم ملی بکنه اینه که بره شب بازی ایران بازیکن‌های تاثیرگذار تیم حریف و دست جمعی اعدام کنه. فدراسیونی پا به کار و با اراده، مربیان محترم به ویژه آقای کیروش مدیری توانا هستن، دلسوز هستن، وقت میگذارن و اینکه یه رابطه خوبی بین بازیکن و مربی باشه اینم خودش یک نکته مهمیه. دیگه روحانیت وارد فوتبال نشده بود که شد. البته همونطور که گواردیولا با سیستم تیکی تاکا تونست در اروپا نتیجه بگیره، شاید ابی پرپکان هم با سیستم ریدی کاکا بتونه نتیجه بگیره. بارها گفتم هم در دولت هم در پیروزی‌های مختلفی که ورزشکاران دارن که همه دغدغه‌های ورزشکاران رو حل کنید. بارها گفته ولی کسی به حساب نکرد. تا الان هم که یه جوری رسیدگی کردن به دغدغه ورزشکارا که هر روز یکیشون داره پناهنده میشه به یک کشور دیگه. همین جوری حل کردن دغدغه‌های ورزشکارا رو ادامه بدید، ان شاءالله 2 سال دیگه بعد مهران رجبی رو بفرستید المپیک تو همه رشته‌ها مسابقه بده. امروز هیچ کسی که در مقابل شما بخواد در واقع جایگاه پیروزی داشته باشه رو در چشم خودتون نمی‌بینید. میگید ما بر همه فائق خواهیم شد و این پیروزیه. به این نگاه باید تبریک گفت. یقین می‌دونیم شما پیروزی میدان خواهید بود. چی؟ امروز هیچ کسی در مقابل شما بخواد جایگاه پیروزی داشته باشه رو در چشم خودتون نمی‌بینید؟ اینا اسمش سوتی نیست دیگه. سوتی مال وقتیه که یه نفر داره درست مثل آدم حرف میزنه وسطش اشتباه میکنه. این وسط سوتی دادناش 4 کلمه هم حرف میزنه. در واقع اون جملات درستش سوتی محسوب میشن نه سوتیاش. به خدا اگه دروغ بگم. این رسانه‌ها در 6 هفته اخیر به طور متوسط هر 100 ثانیه یک دروغ منتشر کردند. خب پس هنوز خیلی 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 موندن تا به رکورد هر ثانیه 100 تا دروغ شما برسن. سه‌شنبه 24 آبان بازار غزنی. مستندترین و محکمترین سند هم ساعت دستش بود. آره دیگه، صبح ویالون میزنن چون شب عروسی باباتون دعوت داشتن، شام هم سبزی پلو با ماهی میدن.
مثل که سبزی پلوش هم خوب بوده. البته این جشن و پایکوبی برای عروسی ابوی در تمامی شهرهای کشور جریان داشته تا الان، ولی خب عین اون پهپادا هنوز ثابت نشده. اگر برای ما ثابت بشود که روسیه از پهپاد ایرانی در جنگ علیه اوکراین استفاده کرده، ما نسبت به این مسئله بی‌تفاوت نخواهیم بود. بی‌تفاوت نخواهید بود؟ یعنی اگه ثابت بشه روسیه این کارو کرده چه غلطی می‌کنید مثلا؟ لابد همون نیم وجبی که از دریای خزر موندن میبخشید به ارباب پوتین و توف می‌کنید تو آبش. اصلا چجوری باید بهتون ثابت بشه؟ خود پهپاده باید به حرف بیاد بگه من ساخت ایرانم؟ دیگه رئیس جمهور اوکراین وایستاده کنار یکیشون عکس گرفته دیگه. من نمیدونم شما که یه همچین چیز واضحی که همه دنیام دیدنش اینقدر اثباتش براتون سخته، چجوری اتفاقات و معجزات 1000 سال و 100,000 سال پیشو ندیده با تمام جزئیاتش باور میکنی؟ مرغایی میامد از گنجش یک خورده بزرگتر بود. به قدری عربی قشنگ میگفتن به فارسی، یک عده میامدن اینا دفتک میزدن، وای حسین کشته شد، خیلی با مخرج ادا میکردن، همینطور وای حسین کشته شد میرفتن. اینا رو همه به چشم خودتون به چشم خودشون. اینا خیلی قدیمی هم نبودا، همین اواخر به چشم خودشون دیدن. سلام، احوال شما خوبی؟ مرسی. چه خبر؟ با این خبرایی که همه دنبال میکنیم و تو هم تو دیگه نمیدونم خوبی میاد این، ولی خبرها که واقعا بعضیاش، حالا بعضی از خبرها اگر در شرایط عادی بود خودش فیلم کمدی بود. خود خبره، پخش خبره، یعنی پخشش میکردن، اگه تو خبر مثلا تلویزیون نمیدیدیش جای دیگه میدیدی فکر میکردی فیلم کمدیه، مثلا طنزه. مثلا یکیش تشریف بردن نیویورک، پنهانی، بله عزیزان یواشکی لای صندلی‌ها و چمدونا قایم شدن، رفتن خودشون رسوندن اونجا، تو آسانسور مچشون رو گرفتن. خب خبرنگارا مچشون رو گرفتن. بعد حالا ببینیم، حالا یه چند تا دیگه فکر کنم ببینیم بهتره. دارن مزاحم میشن. They disturb me. Please say to them exit the hotel. Please call the الان برمیگردید ایران، نمیخواید به مقامات جمهوری اسلامی مثل خودتون از کشتار مردم حمایت میکنن بگید کافیه، نباید بیشتر از این جوانای مردم در خیابان‌ها کشت؟ من الان این بهمن که پرسید الان که میخوایم برین ایران، فکر کردم بعدش میخوای بگه نمیخوایم برین کلاس زبان ثبت نام کنه که دفعه بعد کسی دیسترب کرد بتونیم رفته به طرف یارو خارجی میگه اینا مزاحم میشن، یارو میگه جان، بعد میگه پلیز کال ده، نه میگه دیسترب می دار دیستربینگ. چجوری دیسترب دارن میگن ما آدما رو کشتیم تو ایران، دیستربینگ. خیلی ناراحت من خیلی ناراحت شدم. ازش بپرسین چیزا رو، قشنگ نیست. خب نباید بپرسین که اینا فقط میتونن عمل کنن دیگه، جواب که نمیتونن بدن. جوابشون همیناست که دارید میبینید. اینا هم دیسترب شدن، تشریف بردن اونجا که راجع به دیسترب شدنشون صحبت بکنن. متاسفانه یه سری خبرنگار ریختن دورشون و بیشتر دیستربشون کردن. ایشون هم دیگه گفته دیسترب پلیز کال د وات، کال د کی، مامانش گشت ارشاد مثلا. فکر کردیم مثلا چی دیگه دربون رو صدا میکنه میگه بی برو بیرون دیگه آقا دیگه. فکر کردیم مثلا اینجا خونه‌تونه زنگ بزنی الان بریزن ببرن برای اینکه یارو سوال کرده. کاریش نمی‌کنه. نذارین برن اینا خارج، به خدا آبرومون رو. انگلیسی که بلد نیست، چی میره الان چی رفته اونجا گفته این چه حضورش چه حسین داشته. این چیز میزا رو اگر بفرستین اینا خیلی بهتر براتون نتیجه میگیرن. صحبت میکنن به خدا.
خب برادرها توجه کنید، باید هر جور شده جلوی چرخه خشونت رو بگیریم. دکتر چرخه خشونت از کجا گیر میاریم؟ هر وقت یک اغتشاشگر که تفاوت اغتشاش و اعتراض رو نمیدونه اقدام به سوزاندن سد آشغال کنه، همونجا چرخه خشونت ایجاد شده. چی؟ سطل آشغال؟ دکتر سطل آشغال که خط قرمز ماست. برای همین میگم که اگه ما اینجا جلوی سوختن سطل آشغال ها رو نگیریم، فردا داعش میاد سطل آشغال ها رو آتیش میزنه. اینجوری چرخه خشونت ادامه پیدا میکنه. دکتر چجوری جلوی این چرخه رو بگیریم؟ سوال خوبی پرسیدی. برای جلوگیری از چرخه خشونت و دفاع از تمامیت آشغالی سطل ها، ابتدا فرد اغتشاشگر رو با ضربات باتون مصدوم میکنیم. سپس برای اطمینان از اینکه چرخه خشونت دوباره به کار نخواهد افتاد، به صورت فرد اغتشاشگر مصدوم اسپری فلفل میپاشیم. دکتر اسپری فلفل خشونت آمیز به نظر میرسه، بگید افشانه فلفلی. احسنت برادر، به صورت فرد معترض افشانه فلفلی میزنیم. اما از آنجایی که چرخه خشونت ممکن است باز هم متوقف نگردد، برای احتیاط بهتر است از شوکر برقی هم استفاده کنیم. دکتر چرخه خشونت اینجا تموم میشه؟ بله، اما برای جلوگیری از ایجاد شدن چرخه خشونت در آینده باید اغتشاشگر مورد نظر رو به جرم فساد فلسطل و اقدام علیه کثافت ملی به اعدام محکوم کنیم. حتی به نظر من برای اینکه خیالمون از خاتمه چرخه خشونت راحت بشه، باید حتما اعدام در ملأ عام صورت بگیره. احسنت. کودکان و نوجوانان با دیدن صحنه اعدام یک انسان در خیابان آرامش میگیرن و این امر از تکرار چرخه خشونت در نسل‌های آینده جلوگیری میکنه. وطنم ای شکوه پا بر جا، چیز میزا چیز میزا چیز میزا خب شادی جان، فکر میکنم سوژه یا آره مهمون ویژه داریم. مهمون ویژه داریم برای اینکه این مدت انقدر هنرمندا کارهای زیادی رو ارائه دادن با الهام گرفتن از اتفاقاتی که افتاده، از موزیسین، عکاس، نقاش، و من گفتم که خودشون رو بیاریم توی برنامه که بازتاب بیشتری بگیره کارشون. و نامیتو دوست عزیز، دیجی خوب و بین المللی که مهمون برنامه ما هم بود، امروز ازش خواستم که بیاد در مورد ریمیکسی که انجام داده حرف بزنه و خیلی هم فعال بوده اخیراً. آره من میدونم که توی ویدیو و عکس‌ها و پستاشو میبینم قشنگ فعالیتش زیاد بوده. نامیتوی عزیز جان صدای ما رو میشنوی؟ سلام شادی جان، سلام سینا. خیلی دلم تنگ شده بود. قربونت برم. من خوبی؟ همه چی رو برا؟ یکم سخت خوب بود این روزا، ولی من سعی خودم میکنم. من آدم بسیار اپتیمیستی هستم همیشه تو زندگیم و به این عقیده دارم که الان خیلی همیشه داره خوب جلو میرم. از فعالیتات بیشتر بگو. تو توی تظاهرات برلین هم بودی؟ اون که واقعا خیلی جاتون خالی بود، واقعا جای همه خالی بود. یک فضای خیلی هم یه جورایی غم انگیز بود برای اینکه برای یه اتفاقای خیلی بد اونجا جمع شده بودیم، ولی خیلی هم خوشحال بودیم. همه تو تمام شهر قبلش همه فارسی حرف می‌زدن. من با مینو داشتم میرفتم تو خیابون، اصلا خوشحال شده بود، میگفت عین تهران، چرا این شده. اون وقت رفتیم تو تظاهرات، همه با هم خیلی با احترام، حتی مثلا کسایی که عقیده‌های مختلفی داشتن خیلی خوب با هم رفتار کردن. خیلی زیبا بود واقعا، یعنی یک روز تاریخی بود، آدم میتونست حس کنه تو هوا. قشنگ از تصاویرش پیدا بود و حس و حالی هم که بعد از اون همه داشتن قشنگ گویای شرایط و حس و حال قضیه بود. ولی خب مثل اینکه یه کار دیگه‌ای هم انجام دادی بعد از اون قضیه با آهنگ شروین. ببین اونو قبلش همون شب که اومد بیرون من اینو دیدم، نمیدونم اصلا چرا اومد، از کجا اومد، یهو خیلی بهم اثر گذاشت. یعنی فکر خیلی تاثیر گذاشته، یعنی چیزی هست که واقعا یعنی 20 بار فکر کنم نگاهش کردم، بعد
بعد همون موقع گفتم من مثلا گریه میکردم و حالم بد بود اصلا. گفتم من باید یه کاری بکنم الان. همون شب با دانلودش کردم، بعد با آرتفیشال اینتلیجنس صدا رو از آهنگا عوض کردم، شروع کردم روش کار کردن تا صبح. تمومش کردم و فرستادم برای شروین تو ساوند کلاود به عنوان یه دونه سیکرت لینک که خودش اگه خواست مثلا داشته باشه. گفتم برای آهنگ اونه دیگه، من نمیخواستم همینجوری برای خودم بدم بیرون، ولی دیدم گرفتنش و حالم خیلی بدتر شد و گذاشتمش روی همون ویدیو خودش، گذاشتم تو اینستاگرام خودم که بچه‌ها گفتن بیخیال این آهنگو بده بیرون، ما الان اینو احتیاج داریم. که گذاشتمش توی تلگرام چنلم، هنوز هیچ جا نداشتم مثلا اوفیشل. به ساوند کلاود هم هنوز مخفیه، هنوزم بهم جواب نداده. مال همون آخرای سپتامبره که اونو درست کردم. وقت چیزم یه ویدیو هم ازش بعد درست کردیم دوستم که هنوز ندیدمش تا حالا، ایدین تو کالیفرنیا بهم گفتش بذار من یه دونه با همین دوباره آرتفیشال اینتلیجنس یه ویدیو براش درست کنم که خیلی هم به نظرم خوب شده. بله ویدیو رو که دیدیم و بسیار زیبا، فوق‌العاده شده، خیلی تاثیرگذار بود. می‌خوایم با هم ببینیم، موافقین؟ ببینیم از هم. خیلی ممنون. با هم دیگه خداحافظی هم بکنیم از نامیتوی عزیز. دمت هم گرم و مرسی که دعوتم کردید. خیلی ممنون که اومدی. به امید پیروزی دیگه روز خوب. این شما و این نامیتوی عزیز و ریمیکس جدیدش. برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم خواهرت خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای بورسای اعصاب و بیخوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی. برای آزادی. خب به دنبال مصاحبه هایی که از قبل ضبط کردیم، قبل از اعتراضات، و تصمیم گرفتیم که پخششون بکنیم بسیاری از این مصاحبه ها رو، به خاطر اینکه مصاحبه های خوبی بوده، ارزشمند بوده و فقط به دلیل تغییر شرایط و حال و روز همه ما تصمیم گرفتیم از مهمون های عزیز بخوایم که قبل از مصاحبه خودشون یه پیامی رو ارسال کنن و بگن که این مصاحبه ها قبلا ضبط شده. مهمون امشبمون آری هنرور، نویسنده است که خودش بیشتر توضیح میده که چه حال و هوایی داره این روزها. من آری هنرور هستم و این مصاحبه رو که توی MBC پرژیا امشب میبینید قبل از اینکه دنیای هممون دگرگون بشه با سینا و شادی جون ضبط کردیم. در این چندین هفته اخیر قلبمون برای ایران خونینه.
و با هر مقاله، شعر، سخنرانی یا مصاحبه‌ای که انجام میدیم میخوایم که صدای شما منعکس بشه و نمایانگر اون شجاعت شما و اون ترسی رو که توی دل سرکوبگران انداختید باشیم. من با صدها پناهجو هر هفته میرقصم و از هر کشوری که باشن آخرش دست همدیگر رو میگیرن و با یک صدا میگن زن، زندگی، آزادی. ما همراه شما هستیم. امیدوارم که از این مصاحبه خوشتون بیاد و به امید آزادی. آری هنرور. خیلی خوش اومدی. ورود بودا مانندیم. یک آرامش خاصی. با یه آرامش خاصی اومدی که به همه این آرامش رو منتقل کردی. چقدر عالی. خیلی خیلی خوب بود. چه لباست هم با مبل ما هم رنگ و سته. خواهرم اینا دختر. خواهرم خیلی هنرمنده. من از همه خانواده‌مون کمتر هنرمندم. تازه این همه هنر داشتی. تازه کم کمشون تویی. کم کمشون منم. خب خیلی خوبه. خیلی خوبه. ما واسه افتخار می‌کنیم. بقیه البته اعضای خانواده هم پس بعداً باید به مرور دعوت کنیم بیان و از هنرشون بگن. 100%. بعد این لباس رو فقط واسه تو طراحی کرده یا اصلا کلا کارش طراحی این لباس از تو برداشتی یکیشو؟ من یه مش کار با برنامه مولانا به فارسی و انگلیسی شروع کردن دکلمه کردن موقعی که احساسات خیلی ضد پناهندگی و ضد خاورمیانه و اینا زیاد شده بود، برای که به ملت آمریکا و اروپا بگیم چه فرهنگ زیبایی رو داریم. و من فقط لباس یوگا می پوشم، خیلی چیز نیستم که لباسای راحت می پوشم. و خواهرم گفت من برات درست میکنم. چندین تکه لباس، این خودش فقط رامش رو پوشیدم، 1000 تا جای چیز دیگه داره. اینا همه رو بدونی که تو شهر هم دیگه باشیم درست کرده. تو کجا هستی؟ من سان دیگو هستم. و خواهرت؟ کاناداست. اونقدرم دور نیستین، تقریبا توی یک قاره این حالا. من فقط میجرمنت هامو گرفته برام فرستاد. دمش کم. خیلی هم خوشگل طراحی کرده. خب چرا بقیه‌شو نپوشیدی؟ بقیه لباسو که میگه 1000 تا تیکه دیگه هم فقط داشت. یه ساک با خودم آوردم. حالا چرا مولانا؟ چرا مولانا؟ این از بچگی من تو شیراز که شهر شعر و شراب به دنیا آمدم و طوری که شد اینه که 6 سالم که بود دنیا هم دگرگون شد. حقوق دخترها شد نصف حقوق پسرها، انقلاب شد. وقتی این اتفاق افتاد 6 سالت بود؟ 6 سالم بود. و توی شیراز هم بودی؟ توی شیراز بودم. و منم خیلی برام ناعادلانه بود، چون میخواستم برم از درخت بالا، میخواستم با پسر بچه ها بازی کنم، میخواستم بیرون باشم. وحشی بودم. وحشی نبودی. البته اینا جزء وحشی بازی نیست. بچه عادی بودی. و می‌دیدم چقدر نادان که پسرا میتونن هر لباسی دلشون بخواد بپوشن، من نمیتونم. خلاصه منم فکل میزدم و کچلوار میپوشم. گفتم اگر بگن که این یه پسر آقای خیلی محترمه، شاید کاری بهش نداریم تو خیابون. چندین وقت همینطوری وانمود کردم پسرم با موی کوتاه. با موی کوتاه. ولی بالاخره گفتن نه نمیشه و باید حجاب بپوشی. اینا خیلی افسردگی و خشم توی وجودم زیاد شد. و یه چیزی که بهم خیلی کمک کرد، کتابخونه داشتیم پر از ادبیات غنی خودمون و ادبیات دنیا. تو خونه شاعرم، مادرم هم شاعر به دنیا آمدم و عاشق حافظ و مولانا و عطار و خیام و اینا همه رو شروع کردم از حفظ کردن از بچگی و منطق الطیر رو خوندم. خیلی خیلی رفتم تو اون وجود تصور و به خاطر این منو نجات داد. چه عالی. چه عالی. و پس در واقع میشه گفت ترجمه اشعار مولانا کلیدش از کودکی خورده، یعنی مثلا 6-7 سالت که بوده علاقه من شدی و تصمیم گرفتی این کارو بکنی. کی از ایران اومدی بیرون؟ 14 سالم بود
14 سالم بود اتفاقا. یعنی 8 سال تلاش کردی که با لباس پسرونه بری توی شهر رو بچرخی و اینا، دیگه آخرش دیگه نشد. و توی نیویورک تایمز دیروز یه داستان عاشقانه کوچولو راجع به مادرم، افسر معرفت شاعر شیرازه، که این یه شعری رو برای سفارتخانه هندوستان. افسر معرفت اسم مادرته؟ اسم مادرمه. شاعر. و ایشون یک شعری نوشت برای سفارت هند که برای استقلال هند. این سفیر خیلی خوشش اومد از این، با خط نستعلیق نوشتن و گذاشت دادن به همون ویزا دادن. اینجوری نجات پیدا کردم من. یعنی با یه شعر به شما ویزا دادن و شما در واقع میشه گفت از این ببین هنر میتونه کلید موفقیت و نه تنها اون زندگی رو نجات میده هنر. خیلی جالبه. خیلی. و تو چقدر توی فرهنگمون، توی سرود ملیمون داره میگه ای خاکت سرچشمه هنر. کجا هست اینو بگه؟ خیلی ارزش قائلیم از توی فرهنگ و اینا، ولی همه میخوان مهندس بشن، دکتر بشن. چرا؟ تو خونه شما اینجوری نبود؟ نمیخواستن؟ نه. چند تا بچه این؟ 3 تا. بعد هیچ کدوم از این بچه‌ها رو مامان بابا بهشون فشار یکیمون مهندس شد. خب اون برای کل خانواده بسته دیگه. چقدر بر آبروتون برد. آره. و وقتی 14 سالگی اومدی بیرون کجا رفتی؟ اول نیو مکزیکو با یه خونه. من پدر مادرم بعد برمیگشتن ایران، چون خواهرم هنوز ایران بود. من با یه خانواده آمریکایی مدت زندگی کردم. 300 لغت فارسی، انگلیسی یاد گرفتم که تمام شعرام و اینا یادم رفت. بعد شاید 10 سال بعدش مثل یه معشوقی که به آدم برگرده، تمام این شعرها به من رجوع کرد و شروع کردم. خودت رفتی سراغشون یا اونا اومدن سراغت؟ اونا اومدن سراغم، در بزن و باز آمدم. این کلمه‌های قلم به سلمبه رو بلده، رجوع کرد، باز آمدم. باید که چیز عادی رو نمیتونه. اشعار مولانا رو ترجمه کرده به انگلیسی. بذار یه سر بریم به اتاق فرمان. ما هدایایی که شما برامون آوردی رو هم معرفی بکنیم. بریم به سر اتاق فرمان، برمیگردیم. قربان شما. مهمون هنرمند و آرام بخشمون. واقعا قربان شما. آرامش رو ببین. چقدر به من انرژی میدید همتون پشت صحنه. خودت لطف داری. و حالا بریم سراغ اصل قضیه. برام کادو آورده. چه کادوهایی؟ اول بذار از کتابت شروع کنیم. کتابی که نوشتی و دختری به نام رومی. و این کتاب رو خودت بگو از خود، یعنی تعریف کن واسمون داستانشو، چه جوری شد و چه جوری نوشتی؟ داستان چی هست؟ داستانش از خودم الهام گرفته که یک نقالی رو این بچه 9 ساله میخواد بره نون سنگک بگیره، میبینه این نقال داره داستان سیمرغ میگه و این زیر صحنه یک جایی رو داره و افشار عشق میتونه به این بچه ها معرفی کنه و بعد چه اتفاقایی میفته. پس در واقع میشه گفت این داستان بر اساس علایق خودت در دوران کودکی و یه سری خاطرات خود از خودت الهام گرفتی، در واقع از زندگی خودت. از زندگی خودم و چجوری آدم که میاد به طرف غربت و اینا، واقعا از نیستان تا مرا ببریدند هست که تمام وجودش میخواد برگرده به اون دنیا و نمیتونه. و این راجب بین سندیگو، لندن و شیرازه مرتب. کتاب رو هم به بابا جون و شیراز هدیه کردی. بله. هم به شهر شیراز هم به پدرم خودت. و چه جالب که داستانم اتفاقا از تو شیراز شروع میشه. جالب. توش از همین سختی ها هم گفتی. من یک کوچولوشو خوندم در مورد همین محدودیت هایی که دخترها یک بار دیگه من کتاب رو نشون میدم. بسیار عالی. بسیار کتاب حالا خوندنی باید باشه. این یکی اما خیلی مورد علاقه منه، چون من الان تمام زندگی. ولی خب این برای من آوردن. میدونی که این کتابو برای شما آوردن، اینو برای من آوردن. یعنی هر چقدرم علاقه هر چی که داری و اینا، خب همون ملاقه‌شو نگردار. علاقه رو بذار من هر شب زنگ میزنم میگم سینا یه فال بر من بنداز. حالا که اینطور شد، خب پس توضیحشو بده که این چی هست و قضیه فال و اینا چیه. این در واقع میشه گفت
اجازه بدید من توضیح بدم یا خودت توضیح بده. من بازش میکنم این آهن رو هست که باز شد. خب این میگم که این شعر که به من رجوع کرد موقع که میرفتم توی مهمونی آمریکایی، یکی سوالی از من میکرد، شروع کردم یه دفعه به فارسی یه بیت رو جواب دادم و ملت به فارسی چون اونجوری تو ما ایران بودیم، تو شیراز هی بیت می اومد موقعی که حرف داشتیم، مکالمه میکردیم با هم، داشتیم مشاعره میکردی با یارو، با شعر جواب دادم و اینا گفتن که نگفتن این دیوونه شده ببریمش بیرون چی داره میگه، گفتن که وای چقدر این زیباست، فارسی چقدر زیباست، این شعر چقدر زیباست، ما عاشق این هستیم، اصلا نفهمیدیم چی هست، بگو تو رو خدا. شروع کردم ترجمه کردن و نقاشی کردن به خط نستعلیق و این یه ناشری گفت که اینا نقاشیای روی این کارت ها و این خطوط خط نستعلیقی هم که این خطاطی هم کار خودته؟ بله. دیدی گفتم همه کار میکنه، ولی اجازه بدید من نشون بدم اینو دور ببینم. نصفشو با یه خانم دیگه که خیلی کارش درسته کردم، ولی شما نگاه کنید این کارت ها رو و تو با این کارت ها یعنی در واقع تر و کارت رو ازش الهام گرفتی که کارت های پیشگویی ان و من فقط شروع کردم نقاشی. اول اصلا ایده نداشتم که تر رو نمیشناسم خیلی، ولی یه ناشری گفت که اینو بکنیم اوراکل کارت، خیلی دوست دارن آمریکایی‌ها کارت پیشگویی. کارتای پیشگویی. گفتم این مثل فال حافظ خودمون میشه، ولی حافظ خیلی سخته ترجمهش، مولانا خیلی راحت تره. بعد مولانا راحت تره براش آخه. مولانا راحت تره. خب و چیز شد دیگه، ما کردیم از تمام دنیا، از ژاپن برام نامه می‌نویسن که ما داریم از ساوت امریکا، از آمریکای جنوبی و آفریقا، خیلی همه دارن. فوق‌العاده است، یعنی با یه کار خیلی کوچیک کل تواناییش رو توی یک جعبه کوچولو طراحی اشعار فارسی هست، نقاشی هست، خطاطی هست، ترجمه چقدر خوبی کرده از شعرها. بسیار زیبا. یعنی چون شعر ترجمه کردن کار ساده ای نیست، چون وقتی شعر رو ترجمه می‌کنی دیگه از اون حالت شعر در میاد، اینا در نیومده و خیلی خوب ترجمه کردی. و اینا فقط این تنها هنرایی که داشتی همین 17 تایی بود که ما شمردیم، یا چیزای دیگه هم هست که نگفتیم؟ یه کار دیگه هم بلده. چه کار دیگه؟ رقاصی بله. بلدی. خب اون این بسیار نکته جذاب و جالبتری شد. رقاصی یعنی به صورت حرفه‌ای؟ خیلی خوب نیستم تو رقص، ولی الان میگم که تو ایران که تفریحات سالم رو از آدما گرفتن و رقص و آواز رو از آدما گرفتن، رقص و آواز از قبل از زبان و کلمه تکامل شده با انسان و این گفتم که خب اینو که از من ولی قربونشون برم مردم ایران چقدر با ابتکار و مقاومن، همونجور که مولانا میگه عشق آموخت مرا شکل دگر خندیدن، اینا گفتن بیرون نمیذارن بخندیم، بیزار یه کار خودمون حالا به طرف آزادی خودمون رو میبریم، ولی این ور ما میذارن برقصیم و من با تمام پناهندگویان دنیا پناهجویان دنیا از هر جا، هزاران از اونایی که برده جنسی داعش بودن، اونایی که تحت طالبان بودن، اونایی که از آمریکای جنوبی و مرکزی دارن میان، الان با اوکراینیا داریم میرقصیم، اینا میرقصن تو با رقص برای تراپی، برای رقص همون با اون آوازهای رقصایی که باهاش بزرگ شدن، خاطرات خوبی باهاش دارن، احساس تعلق بهشون میده. اگه احساس تعلق از آدم بگیرن مثل اینکه چکش خورده، از دردش زیادتره این و میمونه و خیلی بیماری و اینا رو میاره و خیلی PTSD زیاده تو این گروه ها و بعضی وقتا بچه ها نشستن اون کنار دارن میلرزن، 3-4 تا پتو انداختن روشون و تابستونه. یعنی تو با سازمان خیریه‌ای کار میکنی که 2 تا سازمان خیریه با پناهجوها در واقع میشه گفت فعالیت‌های مختلف رو انجام میدن و تو تصمیم گرفتی برای کمک به اونها رقص رو انتخاب بکنی. تموم شد. دمت گرم.
خب بیننده ها درخواست های زیادی دارن برای اجرای بچه ها و از هنرمندان مختلف، از هنرمندان قدیمی، اسطوره هامون. درسته. هم آثار به یاد ماندنیشون رو میخوان بچه ها اجرا بکنن معمولا. بله. و این روزام به خاطر شرایط موجود بیشتر آهنگایی رو میخوان که با حال و هوای امروز ما بخونه و یکی از چیزایی که درخواست کردم بزن باران حبیب، زنده یاد حبیب، به که یادی از ایشون هم میکنیم امشب. آماده این؟ بله. بریم ببینیم. چشم اومدیم. بریم ببینیم. بزن باران بهاران فصل خون است، بزن باران که صحرا لاله‌گون است، بزن باران که به چشمان یاران جهان تاریک و دریا واژگون است، بزن باران که به چشمان یاران جهان تاریک و دریا واژگون است، بزن باران بهاران فصل خون است، بزن باران که صحرا لاله‌گون است. بزن باران که دین را دام کردن، شکار خلق و صید خام کردن، بزن باران خدا بازیچه‌ای شد که با آن کسب ننگ و نام کردن، بزن باران به نام هرچه خوبیست، به زیر آقا راه پای کوبیست، مزار تشنه جو باران پر از سنگ، بزن باران که وقت نای رو بیست، بزن باران بهاران فصل خون است، بزن باران که صحرا لاله‌گون است. بزن باران و شادی بخشان را، به باران شوق و شیرین کن زمان را، به بام غرق در خون دیارم به پاک کن پرچم رنگین کمان را، بزن باران که بی صبرند یاران، نمان خاموش گریان شو به باران، بزن باران به شور آلودگی را، ز دامان بلند روزگاران، بزن باران بهاران فصل خون است، بزن باران که صحرا لاله‌گون است. بزن باران که دین را دام کردن، شکار خلق و صید خام کردن، بزن باران خدا بازیچه‌ای شد که با آن کسب ننگ و نام کردن، بزن باران به نام
بزن باران که صحرا لاله‌گون است. خیلی خوب بود. خیلی خوب بود. و دوستان عزیز اگر میخواید برنامه رو به صورت آنلاین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام MBC پرژیا در خدمت شماست. کانال یوتیوب من، ویدیوهایی که پشت صحنه است، حتی بعضی از مصاحبه ها ما مجبوریم کوتاهش بکنیم دیگه با توجه به تغییر شرایط دیگه، مصاحبه قدیمی. اون بخش اضافهش توی کانال یوتیوب من هست و میتونید دنبال بکنید. و در رابطه با برنامه امشب هم توی صفحه اینستاگرام میتونید نظرتون رو بفرمایید، پیج شادی و پیج من. دم همگی گرم. شبتون بخیر.